خداوند منان و مهربان. سلام به همه بینندگان نهایت عزیز و گران ارج. نظر به درخواست بینندگان محترم که از ما خواهش کردن که اینمی قیمت مطلقه را دیگه بخشش هم ادامه بدم. حال بخش دوم قیمت مطلقه را شروع میکنم که عبارت از معادلات قیمت مطلق است و طرف تخته متوجه شد. خب قسمت دوم معادلات قیمت مطلقه. امروز ویدیوی ما یعنی قسمت دوم است. اولش بر شما پخش کردیم، امروز این دومش است. خب بسم الله الرحمن الرحیم. 22 خود 1398 و من استاد نظر زلمه هستم در خدمت شما. معادلات قیمت مطلقه. اگر ما محور x در نظر بگیرم، یک نقطه صفر او بگویم و یک نقطه را ای بگویم و یک نقطه را بی بگویم. اینال از او تا ای را x بگویم و ای را قیمت مطلقه در نظر بگیرم و از او تا بی را منفی x در نظر بگیرم و قیمت مطلقه در نظر بگیرم که مطالعه کنم. باز قیمت مطلقه از اینجا قیمت مطلقه او ای یعنی فاصله او ای مساوی به فاصله او بی مساوی به فاصله x است. پس با قیمت مطلقه نشه میکنیم قیمت مطلقه او ای مساوی به قیمت مطلقه او بی مساوی به قیمت مطلقه x. خب آل قیمت مطلقه x اگر در نظر بگیرم، بعد از صفر بر اعداد مثبت x است. x است اینجا x است یعنی x که بزرگ از صفر و مساوی به صفر تا میگره x است و برای قیمت مطلقه x مساوی به منفی x است. این بر کدام اعداد از صفر کده کوچک بود یا منفی بود. این فرمول است. خب سوالات. سوال اول، قیمت مطلقه x مساوی به 7. اما تو که اینجا شما متوجه شین قیمت مطلقه x هم مثبت x است و هم منفی x است. ما یوال قیمت مطلقه x مثبت x میگیرم 7 خو است و یوال قیمت مطلقه x منفی x میگیرم و 7 است. این را حل میکنم، مثبتش پس میکنم، x مساوی به 7 جواب است و اینجا چون منفی است اطراف ضرب منفی 1 میکنم. این منفی مثبت میشه و منفی 1 ضرب 7 منفی 7. این حال x مساوی به مثبت منفی 7 جوابش است یا تنها x مساوی به 7 x مساوی به منفی 7 جوابش است. حالا امتحانش کنم. 7 که اینجا بتم قیمت مطلقش 7 است، 7 مساوی به 7. اگر منفی 7 بتم قیمت مطلقی منفی 7 7 است، 7 مساوی به 7. و برای طریقه ساده تر که نظر به این میبینیم که اینجا x مستقیم از قیمت مطلقه کشیده، ایوازی که برای x مثبت منفی بتم برای f مثبت منفی میتم. امیر اصلا جواب است. جواب پس x مساوی با مثبت 7 و x مساوی با منفی 7. سوال دوم، اگر در داخل قیمت مطلقه یک منفی باشه، منفی x باشه، حالا ما مستقیم کار میکنیم. منفی را خود قیمت مطلقه از بین میبره، خود قیمت مطلقه x میشه و 7 هم خودش.
اینال اکس میگیریم مساوی با مثبت 7 و منفی 7. قیمت مطلق اکس میگیریم مساوی با مثبت 7 منفی 7. اینمی جواب شد. سوال سیوم قیمت مطلق 2x جمع 1 مساوی با 5. آله اینمی قیمت مطلق 2x جمع 1 ما میتونیم که مساوی به یعنی داخلش نوشته کنم و 5 مثبت منفی 5 نوشته کنم. خب آله یک بار 2x جمع 1 مساوی با مثبت 5 یک او طرف بره از 5 یکی کم 4 4 تقسیم 2 x مساوی با 2. بار دیگر امو 2x جمع 1 مساوی با منفی 5 میگیریم و یک او طرف ببریم که منفی 5 منفی 6 تقسیم 2 منفی 3 میشه. پس جواب عبارت از x منفی ببخشید x مساوی با 2 و x مساوی با منفی 3 است و ست اعلی یا ست سلوشن به این شکل نوشته میشه که داخل قوس کلان اما عدد خرد طرف چپ منفی 3 و عدد کلان این طرف منفی 3 و 2. سوال چهارم قیمت مطلق x منفی 1 بر x جمع 1 مساوی با 1 بر 2. خب آله قیمت مطلقه را پس میکنم بر 1 بر 2 مثبت منفی میکنم. خب آله این میره یک بار مثبت شه میگیرم و اول نشته میکنم اول میکاره میکنم کونمو را بر شنمو مثبت میگیرم و اینی تیواو طرفین وسطین میکنیم دور از ضرب زی میکنم و یک ضرب زی میکنم. این حال 2 ضرب x 2x و 2 ضرب منفی 1 منفی 2 یک ضرب x و یک ضرب 1 x کیشو بیارم از 2x که 2x که 1x کم کنم 1x میمونم منفی 2 رو کسو بارم که 1 3 میشه. مرحله دوم این مساوی به مثبتش قرار دادم اول دوم اینمی کسر مساوی به منفی 1 بر 2 قرار میتم طرفین وسطین میکنم این حال 2 ضرب صورت و وسطینشم 1 ضرب زمی اما علامه منفی را فراموش نکنه 2 ضرب x 2x و 2 ضرب منفی 1 منفی 2 منفی x ضرب منفی 1 منفی 1 x که بخشی باید منفی x کیسو بیایه که 2x 3x میشه و این منفی 2 کتره بشه 1 میشه. پس اینال از اینجا x مساوی میشه با اطراف تقسیم چی میکنیم؟ تقسیم 3 میکنیم پس 1 بر 3 میشه. چرا اینجا 1 مانده بود این منفی x آورده بودم که مثبت x که 2x 3x شد این دو را منفی 2 رو سوردم مثبت 2 شد یکیش کم کردم 1 اطراف که تقسیم 3 کنم پس 1 بر 3. این حال جواب x مساوی با 3 اینه و x مساوی با 1 بر 3 اینه. ست اعلی یا ست سلوشنش 1 بر 3 و 3 می باشه. سوال پنجم قیمت مطلق x منفی 2 مساوی به منفی 3 سوال کنکور است. جواب اولش 1 جواب دومش ست خالی جواب سومش ست که عنصرش 0 است و 4 منفی 1. خب این را بر کنکور ما به یک طریقه ساده عمل کرده میتونیم که ما ببینید قیمت مطلقه همیشه بزرگ و مساوی به 0 می باشد. قیمت مطلقه همیشه بزرگ و مساوی به 0 می باشد. باید این را در نظر بگیرید. اینمی خودش که میبینی که منفی است این کوچک 0 است در که قیمت مطلقه بزرگ و مساوی به 0 اینمی باید بزرگ و مساوی به 0 نظر به شرط باشد. خب اما ایره که میبینی منفی است کوچک 0 است پس
حل نداره. ست سلوشنش ست خالی است. پس ست خالی به این علامه اینال اینی جوابش است. این عنصر داره، عنصر صفر است، اون نیست. سوال ششم، قیمت مطلقه مساوی به منفی 6 است. بازم متوجه شد. خب این هم سوال کنکور است. جواب یک ست خالی، دو هم ست خالی، سه یک، چهار جز یک و دو. قیمت مطلقه عدد، قیمت مطلقه یک افاده، یک عدد منفی شده نمیتونه. قیمت مطلقه عدد منفی شده نمیتونه. این اکس منفی 9 قیمت مطلقش کوچک از صفر که باشه، اینالی خودش تکرار، این منفی کوچک از صفر، پس ال نداره. پس ست ال، ست سلوشن مساوی به ست خالی به این شکل یا به این شکل که پس این جواب و این جواب است. اما در کنکور ما یک جواب چک میکنیم، یعنی 4 1 و 2 صحیح است. و سوال هفتم، قیمت مطلقه 2 ضرب قوس x منفی 6 جمع قوس بسته جمع افت مساوی به صفر. اینال داخل مساوی به صفر که بود قیمت مطلقه، این قیمت مطلقه که مساوی به صفر بود، داخل قیمت مطلقه را مساوی به صفر قرار میده. خود داخل قیمت مطلقه چیست؟ 2 ضرب قوس جمع افت مساوی به صفر. 2 ضرب x 2x 2 6 12 اف خودش مساوی به صفر. اینال شما متوجه شین 2x خودش از 12 که 7 بر 5 منفی 3 بر مثبت 5 میشه. تقسیم 2 کنی اطراف x تنها مساوی به 5 بر 2. ست سلوشنش اینمی 5 بر 2 ست حل است. سوالش قیمت مطلقه 2 جمع قیمت مطلقه x منفی 1 مساوی میشه به 4. این سوال کنکور است. جواب اولش 2 دومش 1 است، سومش 0، چهارمش منفی 1. طریقه کنکور هم موجود داره با قیمت گذاری 4 جواب. ای جواب اینجا میگذاریم. خب اول 2 رو میگذاریم. 2 منفی 1 1 و 2 3. قیمت مطلقه 3 با 4 مساوی نیست، او غلط. 1 البته 1 منفی 1 0. قیمت مطلقه 0 2 میمانه. قیمت مطلقه 2 مساوی با 4 نمیشه، غلط. 0 بته منفی 1 میمانه. قیمت مطلقه منفی 1 مثبت 1 2 1 3. قیمت مطلقه 3 و 3 با 4 مساوی نیست. اما منفی 1 بته منفی 1 منفی 2. قیمت مطلقه منفی 2 مثبت 2 4 قیمت مطلقه 4 مساوی به 4 شد. خب این طریقه کنکور بود که جواب 4 صحیح است. طریقه حل اساسی امی سوال اینجا نوشته کردم. این قیمت مطلقه خارجی را از بین میبرم، در مقابل 4 مثبت منفی نوشته میکنم. خب اول امیر مساوی به مثبت 4 نوشته میکنم و دوم باز این امیر مساوی به منفی 4 نوشته میکنم. خب در اول که ای مساوی با مثبت 4 نوشته کردم، ای دور کوس و برام از 4 کم کنم 2 میمانه. اینمی را ما میتونیم که قیمت مطلقش پس کنیم، پیش حدود 2 یک مثبت و یک منفی نوشته کنم. قیمت مطلقه را پس میکنم، پیش حدود 2 مثبت نوشته میکنم. قیمت مطلقه را پس میکنم، پیش حدود 2 منفی. x خودش منفی 1 کوتاه که مثبت 2 3 میشه. x خودش منفی 1 کوتاه منفی مثبت 1 میشه. از منفی 2 که یکش بره منفی 1. این جواب اولش است. دوم که امیر مساوی با منفی 4 گرفتم.
آل دور که او صبح بارم منفی میشه که منفی 4 منفی 6 میشه و ما شما گفته بودیم که قیمت مطلقه مساوی به منفی شدن نمیتونه پس چیز یل نداره زیرا قیمت مطلقه منفی شده نمیتواند پس جوابایی که ما داریم از اونجا این اول خارج میگیرم x مساوی به منفی یک بعد از اون x مساوی به 3 میگیرم این سوال ما دو جواب داره این دو جواب و ست سلوشنش قوس بزرگ و منفی یک خورد اول این طرف کام 3 یعنی و بخش سوم ما درس بعدی ما می باشه که ما شما میشونیم که سیستم معادلات دو مجوله قیمت مطلقه و غیر تساوی قیمت مطلقه مانده خدا کنه که یک چیز به شما خدمت کرده باشم و مرا از دعایتان خارج نسازید و در پناه عزت الهی باشه